درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش. توی ویدیوی امروز میخوام به درخواست شما عزیزان با استفاده از استراتژی معاملاتی پالس هیکناشی در بروکر اولیمپ ترید چند تا ترید انجام بدم. البته یک تغییرات کوچیکی هم روش خواهیم داشت و همزمان مروری داشته باشیم بر روی نکات استراتژی. پس پیشنهاد میکنم تا انتهای ویدیو من رو همراهی کنید. خب اما همونطور که از نام استراتژی مشخص هستش باید نوع کندل ها روی کندل های هیکناشی قرار بگیره. توی اون ویدیو تایم کندل های ما روی 5 ثانیه قرار داشت. برای اینکه یک مقداری ریسک معاملات رو کاهش بدیم تایم کندل هامون رو افزایش میدیم. من میخوام این بار در تایم فریم کندل های 15 ثانیه و تایم ترید 30 ثانیه استراتژی رو تست کنم. اما یک اندیکاتور به نام مووینگ اوریج بهش اضافه کردیم برای اینکه بتونیم همجهت با روند و مومنتوم ترید بکنیم. در بروکر اولیم ترید اندیکاتور مووینگ اوریج به صورت 3 بخش جدا وجود داره، یعنی 3 نوع مووینگ اوریج رو ما اینجا میتونیم جداگانه ببینیم: EMA، SMA و WMA. من نوع SMA رو انتخاب میکنم. تنظیماتش و پریودش روی عدد 20 هستش. من یک اندیکاتور دیگه برای کمک به این استراتژی و تاییدیه شتاب و حجم کندل ها بهش اضافه کردم: اندیکاتور مومنتوم. اما وقتی که در اولیم ترید مومنتوم رو اضافه میکنیم شکل دیفالتش به صورت خطی هستش. پس من باید بیام در تنظیمات اندیکاتور روی دایره رنگی کلیک کنم و نوع میله‌ای رو انتخاب بکنم. ببینید با تغییرش به حالت میله‌ای شبیه میشه به اندیکاتور مومنتومی که قبلا داشتیم. حتی میتونیم که اول این خط رو انتخاب کنیم، ضخامتش رو زیاد کنیم، بعد به میله‌ای تغییرش بدیم تا ضخامت میله هامون هم بیشتر بشه. دوباره من اینجا این کار رو میکنم برای اینکه بیشتر شبیه بشه به اندیکاتور مومنتومی که در پاکت آپشن یا کوتکس داشتیم. اگر یادتون باشه گفتم که زمانی که کندل ها زیر مووینگ اوریج هستند دنبال پوزیشن های فروش هستیم. در کنارش اندیکاتور مومنتوم باید در محدوده منفی باشه و چه بهتر که شتابش آروم آروم بیشتر شده باشه. نگاه کنید به این میله ها، اینجا داره شتاب آروم آروم کم میشه و میبینید روند رو صعودی شده. پس ما نیم نگاهی هم به اندیکاتور مومنتوم داریم. اگر بالای مووینگ اوریج باشه و مومنتوم هم به ما سیگنال خرید بده، یعنی بالای خط 0 باشه و میبینید حجمش زیاد شده، میتونیم دنبال پوزیشن خرید باشیم. دیگه نیاز نیست راجع به قوانین استراتژی توضیح بدم، میتونید اون ویدیو رو ببینید. کار دیگه ای که میخوام توی این ویدیو انجام بدم اینه که از فایل مدیریت سرمایه روزاندیش کمک بگیرم. میدونید که 2 تا جدول داره. دلیل جدا بودن این جداول این هستش که در کوتکس اعداد ترید روند میشد، نمیتونستیم به صورت اعشار وارد بکنیم. تو این جدول وقتی وارد کنید اتوماتیک اعداد رو روند میکنه. ما فقط باید میزان دیلی تارگت و ریسک رو وارد کنیم و در نهایت درصد هر ترید رو میتونیم 2%، 3% یا نهایتاً 5% قرار بدیم. اما 5% از چی؟ 5% از میزان ریسک روزانه ما. به همین دلیل این فایل در
مدیریت سرمایه، کنترل احساسات و ریسک شما بسیار بسیار مفید هستش. من در روانشناسی کندل ها متد 2023 و یا 2024 در 2 ویدیو به طور مفصل به توضیح این فایل پرداختم. میتونید برید اون ویدیوها رو ببینید. لینک دانلودش رو در دسکریپشن این ویدیو هم قرار میدم. اما ما الان موجودیمون اینجا باید وارد بکنیم. وقتی وارد میکنم با توجه به میزان در واقع تارگت روزانه و ریسک من اعداد ترید ها رو مشخص میکنم. حالا من میخوام چیکار کنم؟ میگم که 30% زیاده، 20% ریسک برای من کافیه و تارگتم هم 10%. اگر من این رقم میزان ترید رو به 3% تغییر بدم، ببینید رقم ترید کاهش پیدا میکنه. من میذارم روی همون 5% فعلا باش. برای اولین پوزیشن به من میگه که باید رقم ترید ما 58.60 باشه. توی اولیمپ هم ما میتونیم اعشاری بدیم 58.60. خیلی خوب. حالا باید به دنبال پوزیشن باشیم. کندل کامل اول، چون این کندل بدنه ضعیفی داره 20 گرم به منفی تغییر میکنه. کندل کامل دوم باید صبر کنیم. میبینید سمت چپ هم لول داریم. من پوزیشن اول رو گرفتم. یک مقدار انتری پوینت من خوب نیست، چون روی لول روند نامبر وارد ترید لوور شدم. میبینید مومنتوم منفی شده. زیر مووینگ اوریج سیگنال فروش گرفتیم. بسیار خوب، این پوزیشن اول ما. حالا چیکار میکنیم؟ این فاصله‌ای که اینجا میفته کمک میکنه که شما از مارتینگل گرفتن و ترید های پشت هم خودداری بکنید. من پوزیشن اولم رو زدم، میام اینجا تغییر میدم به وین. به من میگه رقم ترید بعدیت رو بذار روی 61.24. یعنی وقتی که سود میکنید در ترید بعدی مقداری رقم ترید شما رو افزایش میده و وقتی ضرر کنید در ترید بعدی مقداری رقم ترید شما رو کاهش میده. اگر امروز تمام ترید های من به ضرر بسته بشه، مقدار رقمی که از دست میدم 20% موجودیمه. تازه من میتونم ریسکم رو کاهش بدم، بگم 20% ریسک برای من زیاده، 15% ریسک. اون موقع ببینید نهایت عددی که من امروز با ترید هام از دست بدم طبق مدیریت این جدول $879. نه که مارتینگل بگیرم پشت هم و کل این رقم از بین بره. حالا من چون ترید اول رو روی 20% گرفتم، این رو دوباره برمیگردونم. ترید بعدی 61.24. باید صبر بکنیم تا موقعیت مناسب پیدا کنیم. بذارید در جفت ارزهای بعدی نگاه کنیم. دلیل اینکه ترید نکردم این هستش که کندل من اینجا روی لول بود، احتمال برگشت وجود داشت و ریسک برای پوزیشن ما داشت.
خب من اینجا دلیل این که ترید گرفتم این هستش که این کندل رو به عنوان کندل ناقصم به خاطر ابعاد کوچیکش به عنوان کندل ناقص در نظر گرفتم و بعد از این دو کندل وارد ترید شدم. اشکالی نداره، روی پوزیشن بعدی جبران میکنیم. خب من الان چیکار میکنم؟ برمیگردم داخل فایل، این رو به لوز تغییر میدم. رقم ترید بعدی 58.18. میگردیم دنبال موقعیت مناسب. میبینید مومنتوم در حال افزایشه. کندل ناقص ما، کندل قدرتمند بعدی و کندل سوممون که اتفاقاً از های کندل قبل عبور کرده. بسیار خوب، دوباره پوزیشن بعدی وین شده روی 60.79. نگاه کنید، ما اینجا فاصله کمی تا لول بعدی داریم و به همین خاطر احتمال داشت که کندل بعدی به سمت پایین بیاد. البته ادامه داد، اما در نهایت باید مراقب باشیم. گپ بین کندلی رو به بالا داشتیم. هنوز مومنتوم خیلی تغییر جهت نداده بود. گپ باعث شد که در واقع پرایس یهو پرید بالا، ولی احتمال داره که به مسیرش ادامه بده، چون در واقع مووینگ ما رو کراس کرد و زیر مووینگ قرار گرفت. بسیار خوب، برمیگردیم به فایل. رقم ترید بعدی 63.41. به همین صورت تا 10 ترید رو ادامه میدیم. بدنه کندل رو ببینید، ضعیفتر از کندل قبلیه و نتونست لوی پایین تر نسبت به کندل قبلش بسازه. اینجا فاصله کمی تا لول داریم. ببینید ممکنه بعد از رسیدن به لول دوباره برگرد. حالا داره ادامه میده. مومنتوم هنوز مثبت، کندل ها بالای مووینگ اوریج هستن. ممکنه از خود SMA ریجکشن بگیره و دوباره به بالا برگرده، مثل اتفاقی که اینجا افتاده. مومنتوم منفی شده، سمت چپ لول داشتیم، سایه کندل ظاهراً کراس کرده، نزدیک لول سمت چپیم. باید مراقب باشیم. یه گپ داشتیم تا این لول، میتونه باعث بشه کندل ریجکشن بگیره، برگرده بالا روی کندل بعدی.
چون تایم فریم 15 ثانیه است، حرکت و نوسان کندل ها زیاده. باید مراقب باش. ببینید نزدیک بود. خب رقم ترید بعدی 66.13. بچه ها نگاه کنید. زوم رو یاد گرفتم جدیدن. اینجا اگر دقت بکنید تا الان نوشته که تارگتی که تا الان بهش رسیدم $150، یعنی تا الان $150 سودمون بوده و ریمینینگ تارگت رو نوشته $435، یعنی ما تا الان با 5 ترید بخشی از تارگتمون رو گرفتیم، 26% رو گرفتیم و هنوز 74% باقی مونده. نه محاسبش درسته؟ بله دیگه همین میشه. این رو هم گفتم باز توضیح بدم. فکر کنم رقم ترید رو یادمون رفت تغییر بدیم. 66.13. سمت چپ یک رزیستنس داریم. ببینید کندل، نگاه کنید. کندل ما نتونسته لوی پایینتر نسبت به آخرین لو بزنه. اگر بخوام با فلش مشخص بکنم میشه؟ نه، تا وقتی که چیز نکنیم این نمیره. اینطوری میشه. نتونسته لوی پایینتر نسبت به آخرین لومون بسازه. پس اینجا موقعیت خوبی برای ورود به ترید نبود. سمت چپ لول داریم. برای همین ترید نکردیم. از طرفی میبینید که مومنتوم آروم آروم میله هاش بزرگتر شده، یعنی شتاب گرفته. ببینید اگر وارد ترید می شدیم پوزیشن رو گرفته بودیم و پوزیشن ما به سود بسته می شد، ولی باید مراقب لول های نزدیک قیمت در سمت چپمون باشیم. چه چرخه بازگشت باشه، چه لولی باشه که تکرار بشه. مومنتوم هنوز در محدوده مثبت قرار داره، پس من نمیتونم اینجا ترید کنم. کندل ناقص ندارم و کندلم قرمز رنگه. این پوزیشن رو اونم چون زیاد دنبال ترید گشتم میگیرم. میتونم این رو به خاطر ابعادش کندل ناقص هم در نظر بگیرم. میبینید کندل بعدی بزرگتر شده، سبز رنگ بعدی باز از کندل قبل عبور کرده. اینجا اندیکاتور مومنتوم در محدوده مثبت ما قرار داره و میله هاش هم بزرگ شدن و گپ و فاصله داریم تا لول بعدیمون بچه ها. اینجا به همین خاطر من اینجا پوزیشن رو گرفتم، اونم چون یکم طولانی شد تا به من پوزیشن بده. باز من میام اینجا روی وین قرار میدم. رقم ترید بعدیم میشه 68.98. میله بزرگ ساخته، اما من دارم میبینم که درسته کندل ها هیکناشی هستن، ولی میبینم که سمت چپ چی دارم؟
یک لول و قبلا موفق به عبور نشده دوباره، پس اینجا لول قدرتمنده، پس من نباید اینجا ترید لوور بگیرم. البته بعد از این کندل باید میگرفتیم، اما منظور این که حتی اگر یک کندل کامل قدرتمند میزد با اینکه مومنتوم منفی بود، زیر مووینگ اوریج بود، اما چون روی لول قدرتمند قرار گرفته بود نمیتونستیم ترید لوور بگیریم. بسیار خوب عزیزان، فکر میکنم کافی باشه. هدف از این ویدیو مروری بود بر استراتژی و در کنارش فایل مدیریت سرمایه برای کسایی که ممکنه روانشناسی کندل ها رو نگاه نکرده باشن. من لینک دانلود فایل رو در دسکریپشن زیر ویدیو هم قرار میدم. یادتون نره که استراتژی رو حتما فقط توی حساب دمو برای مدتی تست کنید. اگر باش ارتباط برقرار کردید، اگر نتایجش براتون مثبت بود ازش استفاده بکنید، اگر نه بچسبید به همون نکات روانشناسی کندل ها. این استراتژی رو بیشتر برای برخی عزیزان قرار دادم که به این سبک ویدیوها علاقه دارن و دوست دارن به این شکل ترید بکنن. یادتون نره ترید زیر 1 دقیقه همیشه با ریسک بسیار زیادی همراهه و این چند تا ترید هم فقط برای این بود که شما بدونید چطور باید از اینها در کنار هم برای مدیریت سرمایه استفاده بکنید. یادتون نره که شما بهترین هستید. همتون رو تا ویدیوی دیگه به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.